سلام دوستان خوبم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان عزیز، امروز براتون این پیراهن دخترانه زیبا رو براتون آماده کردم که رج به رج همه رو براتون توضیح دادم و امیدوارم که خوشتون بیاد، شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان، برای بافت این لباس من از میل شماره 3.5 استفاده کردم و 3 تا کلاف خریدم مارک ناکو 100 گرمی، اما یه مقدار از کلافم باقی موندش که اگر شما برای بچه بزرگتر، مثلا برای 4 ساله بخواید ببافید، قدش رو بلندتر مثلا بخواید بگیرید، دیگه 3 تا اندازه هستش. این برای بچه‌ای که 2.5 سال تا 3 سال مناسب هستش. الان اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید دوستان، از سرشونه تا ابتدای کارمون تقریبا 36 سانتی متر شده و بعد از بخوام پهنای لباس رو بگم که از این قسمت پایین که خیلی زیاد میشه چون که بافتمون پلیسه هستش. حالا من اینجا از قسمت حلقه آستین بازم اینجا جمع هستش، ولی تقریبا فکر کنم 26 سانتی متر هستش، ولی اگر بخوایم این رو بازش بکنم خب خیلی بیشتر میشه. بعد یقش رو هم بافت پلیسه بافتم. 4 تا دکمه استفاده کردم. دو دکمه هم برای این کمربند استفاده کردم. بافت بسیار زیبایی در اومده. امیدوارم که از کار در اومده. امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون بیاد. بافت خیلی سختی نیستش. کلا از بافت رکن تشکیل شده و بافت ساده تشکیل شده. امیدوارم که خوشتون بیاد و اگر خوشتون اومد عضو کانالم بشید. کامنت و لایک فراموش نشه. هر دفعه من اینو میگم ولی همه دوستان عزیزم فراموش میکنن. امیدوارم که این دفعه فراموش نکنید. خب اگر آماده هستید با هم شروع میکنیم به بافت این پیراهن. دوستان عزیز، این لباس از 3 تکه تشکیل شده که یک تکهش قسمت پشت لباس هست و 2 تکه دیگه قسمت جلوی لباس رو تشکیل میده که برای هر تکه من 68 تا دونه سر انداختم و بافتمون هم به شکل بافت پلیسه به این شکل، به شکل بافت پلیسه در میاد. به این صورت هستش، یا همون آکاردئون هم گفته میشه که من 8 تا دونه رو برای قسمت حاشیه لباس در نظر میگیرم که برای زدن جا دکمه از اون استفاده میکنم. من الان میخوام تیکه ای رو ببافم که توش جا دکمه باید بخوره. خب اولین رج رو به این صورت شروع میکنیم که و بافت ما هم بافت رکن تشکیل شده. اولین دونه رو من در میارم و باید 8 تا دونه از زیر ببافیم. 2 3 4 5 6 7 8. این 8 تا همون 8 تای حاشیه هستش و یک دونه از رو می بافیم. کلا 2 رجش رو که مثلا یاد بگیرید دیگه بقیهش مشخص میشه. بعد 11 تا دونه از زیر می بافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا. بعد از این 11 تا دوباره یک دونه از رو می بافیم و بعد دوباره 11 تا دونه از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و بعد یک دونه از رو
11 تا از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و بعد یک دونه دوباره از رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و یک دونه از رو. و بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. این رج اول. برای رج دوم من نخم رو اون سمت میگیرم، چون این سمتی هستش که برای دوخت لباس هست و من طوری این رو میگیرم که این برجستگی ها درست بشه و برای دوخت لباس استفاده میکنم. دونه اول رو در میارم و بعد 2 تا دونه، 3 تا، 4 تا، 5 تا. 5 تا دونه تقسیم بندی میکنم، 2 4 5 و یک دونه از رو میبافم. 5 تا دونه دوباره میبافم، 2 3 4 5. میرسم به این دونه ای که به شکل گندمی افتاده و اون سمت ما از رو بافته بودیم. الان باید به شکل سلانیک ببافیم، یعنی اینجا نمیزنیم، میایم توی سوراخ زیرش بافتمون رو انجام میدیم. ببینید اینجا میزنیم و بعد آزادش میکنیم. بعد دوباره 1 2 ببخشید باید از زیر همه رو ببافیم. 1 2 3 4 5 یک دونه از رو. دیگه از رج بعد دیگه چون بافت مشخص میشه خیلی آسون هستش. همین دو رج رو باید این مدلی یاد بگیرید. پس الان چی شد؟ من یک دونه اینجا بافتم، 2 4 5 و یک دونه از رو بافتم. بعد دوباره 1 2 3 4 5 رسیدیم به این دونه‌ای که باید سلانیک ببافیم. اون رج از رو بافته بودیم، توی این قسمت زیر میزنیم به این صورت، اینو آزاد میکنیم، خودش درست میشه. بعد دوباره 1 2 3 4 5 یک دونه از رو. به همین ترتیب میبافیم. 1 2 3 4 5 به سلانیکمون رسیدیم، از زیر میزنیم. بعد دوباره 1 2 3 4 5 یک دونه از رو. 1 2 3 4 5 به سلانیکمون رسیدیم، از زیر میزنیم و بعد 1 2 3 4 5 یک دونه از رو. 1 2 3 4 5 به سلانیکمون رسیدیم، از زیر میزنیم و بعد به این 8 دونه رسیدیم که برای حاشیه هستش. میبافم از زیر. 2 3 4 5 6. ببینید وقتی که رسیدیم به این 2 تا دونه آخر، چون من میخوام یه حاشیه صاف و گندمی بالا بره، نخ رو بیارید به این سمت خودتون، این 2 تا رو نبافته روی میل بذارید، یعنی
وقتی که دارید میرید این رو نمی بافید و رفته و وقتی که برمیگردید این دوتا بافته میشه و اون شکل حاشیه صاف رو به ما میده. حواستون باشه تو این 8 دونه این کار رو بکنید. خب بعد این دوتا دونه ای رو که اون قسمت نبافتیم الان میبافیم. ببینید اینطوری به ما حاشیه یکم که ببافیم مشخص میشه. الان ببینید این رو که من یه مقدارش رو بافتم، این همون دونه‌ای هستش که به شکل سلانیک بافته میشه. این دونه‌ای هستش که رو بافتیم و همینطور 5 تا 5 تا ما این رو به این شکل تقسیم بندی کردیم. فقط رج اول بودش که 11 تایی تقسیم بندی کرده بودیم و یک دونه از رو بافته بودیم. به این شکل باید در بیاد. دیگه الان این رج دیگه بافتمون مشخص شده و نیازی به شمارش هم نداره. فقط این دوتای اول رو حواستون باشه. بعد الان دوباره ببینید خب این 8 تا رو من میبافم. 2 تا 3 تا 4 5 دونم باز شده. یک 2 3 4 5 6 7 8. این 8 دونه حاشیه که اینجا میخوایم بعداً جا دکمه بزنیم. خب بعد رسیدیم به این دونه. ببینید این قسمت رو ببینید گندمی پشتش گندمی افتاده. الان من اینو باید از رو ببافم. بعد دوباره 5 تا دونه از زیر 2 3 4 5. این قسمت گندمی هستش به شکل سلانیک میبافم. نگاه کنید این قسمت میزنم اینطوری. بعد دوباره 1 2 3 4 5 این دونه از رو. دونه ای که اینجا از رو بافته میشه پشت به شکل گندمی نشون میده خودشو. 1 2 3 4 5. رسیدیم به این بافت گندمی. هر جا گندمی دیدید بعد سلانیک بزنید. خب بعد از بافت سلانیکمون دوباره 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. دوباره 1 2 3 4 5 بافت سلانیک. دوباره 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. 1 2 3 4 5 یه دونه سلانیک. 1 2 3 4 5 یک دونه از رو. 1 2 3 4 5 بافت سلانیک. 1 2 3 4 5. دیگه بافت ما به همین شکل هستش. هر جا که بافت گندمی دیدید باید سلانیک بزنید. هر جا که بافت رو دیدید از رو ببافید. این یک رج رو هم من میبافم براتون. دیگه از اینجا به بعد 5 تا 5 تای تقسیم بندیمون به غیر از این 8 دونه حاشیه کار. ببینید الان دیگه مشخص شده. ببینید 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. خب این دونه از روه. اون سمت به صورت بافت گندمی هستش. بعد دوباره 1 2 3 4 5 اینجا گندمی سلانیک میبافید. 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. 1 2 3 4 5 بافت سلانیک. 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. 1 2 3 4 5 بافت سلانیک. 1 2 3 4 5 از رو. 1 2 3 4
5 یه سلانیک، 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. پس هر 5 تا یه دونه از رو یه دونه سلانیک داریم. 1 2 3 4 5 یه دونه سلانیک، 1 2 3 4 5 6. این 8 دونه حاشیه هستش. به این 2 تا دونه آخر رسیدیم، نبافته وارد میل میکنیم. ببینید دوستان، این حاشیه این همون 8 دونه هستش. این همون 8 دونه هست که حاشیه‌اش رو به این صورت بافتیم. 2 تا دونه وقتی که داشتیم میبافتیم 2 تا دونه نمیبافیم و ابتدای رج این 2 تا دونه بافته میشه. ببینید به این شکل در میاد حاشیه‌اش. اینم قسمت پشت. یه لبه صاف ما میده و همینطور هستش دیگه. 5 تا میبافیم، یه سلانیک، 5 تا میبافیم، یک دونه از رو، 5 تا میبافیم، یه سلانیک. وقتی که یکم بیشتر ببافید این بافتا خودشو نشون میده و دیگه خیلی آسون میشه. الان باید این رو یه مقداری ببافیم، یه مثلا 15 تا 16 تا که بافت رکن بهمون بده ببافیم و بعد اولین جا دکمه رو باید بزنیم. خب دوستان، الان این قسمت رو، تکه جلو رو باید جا دکمه بزنیم. این قسمت رو ببینید بعد از هر 16 تا بافت رکن که انجام دادیم که من الان سانت میزنم، این الان 16 تا بافت رکنه. ببینید از این قسمت من میشمارم، از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 تا که رسیدید، اینجا براتون سانت هم میزنم، تقریبا 8 سانتی متر 8 سانتی متر که بافتید باید جا دکمه بزنید. یعنی از این به بعد هر 8 سانتی متر که بافت رکنتون رو بافتید باید جا دکمه بزنید. الان اولین جا دکمه رو من میزنم. ببینید این همون دوتایی هستش که برای حاشیه در نظر گرفته بودیم که اون سمت نبافته بودیم. باید ابتدای رج این دوتا بافته میشه. این دوتا یک دونه من میبافم، میشه 3 تا. بعد از 3 تا دونه میام اولین جا دکمم رو میزنم، یک دونه اضافه میکنم، ژوته میزنم و جهت این دوتا رو تغییر میدم و این دوتا رو با هم یکی میکنم. اینجا این اولین جا دکممون رو زدیم و بعد بافتمون رو به همون شکل که توضیح دادم ادامه میدیم. الان این دونه ببینید این سمت ببینید گندمی هستش، اینجا باید از رو بافته بشه و بعد بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. بعد به این بافت گندمی که رسیدیم بافت سلانیک میزنیم، از این زیر میزنیم و به همین ترتیب این رو میبافیم. اولین جا دکمه‌مون رو زدیم، رج بعد هم بافته میشه. بعد دوباره 16 تا بافت رکن یا همون 8 سانت که بافتید دوباره به همین شکل جا دکمه میزنیم. کلا وقتی که بافت رکنتون رسید به 50 تا بعد دیگه باید بقیه بافت رو ببافیم و حلقه آستین و اینا رو توضیح میدم. پس الان 50 تا بافت رکن باید ببافیم. خب دوستان، قسمت جلو رو من الان انقدر بافتم و سانت میزنم که ببینم چقدر هستش. ببینید از این قسمت تا به اینجا تقریبا 22 سانتی متر شده. خب بعد از اینکه این 22 سانتی متر رو بافتید و 50 تا، یعنی من از اینجا که شمردم برای من 50 تا بافت رکن هستش و تا این قسمت من 3 تا جا دکمه زدم. خب حالا از این قسمت به بعد کم کردن داریم دوستان. نگاه کنید الان این قسمتی که این فرو رفتگی رو داره، این قسمت جلوی لباس هست، این رو فراموش نکنید. خب الان من این 8 دونه رو همینطور به شکل بافت رکن میبافم. این 2 تا دونه هستش که از اون سمت من نبافته بودم و از این سمت میبافم برای
این حاشیه‌ای که اینجا به ما داده. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8. خب این 8 دونه رو که بافت رکنم رو بافتم، این دونه ای که بعد از این 8 هستش که این قسمت بافت سلانیک داره. ببینید این قسمت بافت سلانیک داره، این میخوام همینطور تا انتهای کارم ادامه داشته باشه، یعنی این قسمت میخوام همینطور ادامه داشته باشه. به همین دلیل این یه دونه رو همیشه یادتون باشه که از این سمت از رو ببافید، از اون سمت بافت سلانیک. فقط این دونه اینطوری میشه. خب حالا دو تا باید دونه رو یکی بکنیم. از همینجا شروع میکنیم، 2 تا کم میکنیم، 2 تا یکی. دو تا یکی میکنیم. ببینید دوستان، به این قسمت که رسیدیم یه دونه از رو هستش و یه دونه بافت سلانیک هست. چون من میخوام این بافت های سلانیک هم همینطور بره بالا، خب صاف بره بالا، این 2 تا یکی رو میاید جهت دونه ها رو تغییر میدید به این شکل. خب جهت دونه هاتون رو تغییر بدید و این رو از این سمت 2 تا یکی کنید. فقط این 2 تا دونه رو باید اینجا این کار رو انجام بدید. خب به این شکل که این گندمی همینطور صاف بره بالا. بعد بقیه رو به شکل ساده 2 تا یکی میکنیم. به همین شکل 2 تا یکی میکنیم تا خب این 2 تا یکی ها رو انجام میدیم تا برسیم به این قسمت. این قسمت 3 تا دونه که مونده، این 2 تا دونه آخر رو هم یکی میکنیم. بعد کلا یک دونه تنها تک میمونه که اون یه دونه رو هم از زیر میبافیم و بعد ادامه میدیم. خب دوستان، الان 2 تا یکی کردم همه رو و بعد دونه آخر تک موند که اون رو از زیر بافتم. حالا به این مرحله که رسیدیم، اینجا برای حلقه آستین هستش. خب برای حلقه آستین میایم 6 تا دونه سر میندازیم. یکی از روش‌های سر انداختن به این شکل هستش که ببینید دور شستتون رو 2 بار نخ بپیچید به این صورت. خب بعد این نخ هم که از کلاف میاد رو با این 2 تا انگشتتون بگیرید و بعد این رو میل رو از اینجا بیارید و این دونه رو بگیرید و سفتش کنید. این یک دونه. دو تا، سه تا، چهار تا، پنج تا، 6 تا. این 6 تا دونه هستش. خب انداختیم که این باید بافت رکن بافته بشه. اولین دونه رو من میبافم از زیر. اینجا رو خیلی نمیخواد بکشید. ببین میلا رو به هم نزدیک بکنید، به این صورت ببافید. این 2 تا دونه، 3 تا دونه، 4 تا، 5 تا دونه. 5 تا دونه که از زیر بافتید، دونه ششم و دونه هفتم، یعنی یک دونه از این دونه‌ای که اضافه کرده بودید و یک دونه از دونه‌ای که برای خود لباس هست، این 2 تا رو از همون زیر 2 تا یکی بکنید. خب به این شکل و بعد نخ رو زیر بندازید و اونها رو ببافید. دونه اول نبافته، 1، 2، 3، 4. ببینید این 2 تا دونه هم من میخوام مثل این قسمت به صورت حاشیه بالا بره.
خب نخ رو بیارید سمت خودتون، 2 تا دونه آخر رو نبافته وارد میل بکنید. بعد رجی که میخواید ببافید این 2 تا دونه رو ببافید، یعنی دقیقا مثل همین سمت. خب 2 تا دونه اول به این شکل بافته میشه. 1 2 بعد 3 4 5. این 5 تا دونه رو که از زیر بافتیم، دوباره دونه ششم و دونه هفتم از زیر کور میشه. این الان دومین باریه که ما این کار رو انجام دادیم. نخ رو میندازم اون سمت، دونه اول رو نبافته وارد میل میکنم، بقیه دونه ها رو میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا، 2 تا دونه آخر نبافته از رو میاد داخل میل. توی این رج 2 تا رو میبافم، 2 تا، دونه بعدی سومی، چهارمی، پنجمی و دونه ششم و هفتم با هم دیگه کور میشه. الان 3 مرتبه ما این کار رو انجام دادیم. ببینید دوستان دقت کنید، این پشت کار هستش که به صورت گندمی در اومده. خب من نمیخوام جلوی کارم گندمی باشه، به خاطر همین از زیر کور کردم. ببینید اینجا الان جلوی کار ما هست. جلوی کارم از اینجا تشخیص میدم که اینجا جلوی کار هست و اینجایی که به صورت همین ابری بافت رکن در اومده جلوی کارمون هست. حواستون باشه. خب بعد حالا دیگه از این 3 بار که این کار رو انجام دادیم، حالا باید بافت کشباف انجام بدیم. ببینید دوستان، باید یه طوری این پشت رو من بهتون نشون بدم، یه جوری این بافت کشباف رو تنظیم کنید، درست بکنید که این گندمی ها بافت های سلانیک هست، اینا میخوام همینطور که به صورت گندمی بره بالا. دیگه از این به بعد سلانیک نمی بافیم به غیر از این دونه‌ای که این سمت هستش که بهتون اول کار گفتم. خب من میخوام این دونه های گندمی به این شکل بره بالا. خب الان ببینید این دونه گندمی داریم دیگه. خب اینجا از زیر هست، اونور از روه، درسته؟ این دونه گندمی اینجا رو هستش، پس اینجا میشه زیر رو زیر رو زیر رو. پس اولین دونه رو من با رو شروع میکنم که درست بیافته. رو زیر رو زیر رو زیر رو. ببینید اینجا این ادامه پیدا میکنه دیگه، بافتمون اینطوری خراب نمیشه. خب رو زیر رو زیر رو زیر رو. ببینید تا انتها این رو بافتمون رو انجام میدیم. رو زیر رو، کشباف 1 در 1 هستش، انجام میدیم میرسیم به این قسمت. خب این قسمت رو ببینید، این دونه هستش که کنار 8 بافت رکنمون هستش. 8 دونه بافت رکنمون هست. این یه دونه فقط سلانیکه که من میخوام تا انتها اینطوری سلانیک بره بالا که از اون سمت تو رفتگی مشخص بشه. خب بعد میرسیم به اینجا. خب سلانیک میبافیم. 8 دونه بعدی هم که از زیر بافته میشه و بعد بهتون میگم که چه کار کنید. خب الان من اون رج رو بافتم، رسیدم به این رج. این رج هم کاری نداره، این 8 دونه که از زیر هستش رو به صورت بافت رکن میبافید. دونه بغلش از رو هست، رو بافته میشه و بعد بافت کش بافت داریم. ببینید زیر رو دیگه مشخص شده، زیر رو زیر رو. این رو میبافیم تا انتها، تا این قسمت و بعد رج برگشت باید دونه کم بکنیم. خب دوستان من الان این قسمت رو علامت زدم. این همون قسمتی هستش که 2 تا 1 کردیم. خب البته علامتم نمیزدم، مشخص هستش، ولی این رو علامت زدم. حالا دوباره پس ما 3 مرتبه رج رفت و برگشت، 3 مرتبه کور کردن داشتیم و حالا بازم اینجا کور کردن داریم. این 5 تا دونه رو من از زیر میبافم. این 1
2 3 4 5. این 5 تا دونه رو که از زیر بافتم، دوباره دونه ششم و دونه هفتم با هم دیگه از زیر کم میشه. این مرتبه همین یه بار رفت و برگشت انجام نمیدیم. خب وقتی که این رو کم کردیم، حالا میایم کشبافمون رو ادامه میدیم. از زیر میبافم اینو، این از رو، این از زیر رو، و بعد بافت کشباف رو من میبافم تا انتها، تا این قسمت بافت کشباف هست. بعد اینجا دونه سلانیکمون هست، دونه سلانیک رو میبافم. بعد میرسم به 8 تا دونه حاشیه، اون رو هم از زیر میبافم. بعد بر میگردم، دونه ها رو کاری نمیخواد بکنیم، کشباف بود کشباف میبافیم، بافت رکن میبافیم. بر میگردم اینجا تا انتها و بعد دوباره سر رج که رسیدم میگم که چه کار کنید. خب الان اون دو رجی که گفتم رو بافتم، دوباره رسیدم به سر رجمون که برای بافت حلقه آستین هستش. توی این قسمت دوباره یک بار کور کردن داریم. 5 تا دونه رو من میبافم از زیر، 1 2 3 4 5 و دونه ششم و دونه هفتم رو با هم دیگه از زیر کور میکنم. ببینید از زیر کور کردم، دیگه کار خاصی نمیخواد انجام بدیم، همین 5 تا کافی هستش. الان باید 40 تا دونه روی میل داشته باشیم. خب بعد بافت کشبافم رو میبافم، بافت کشباف رو میبافیم، میرسیم اینجا بافت سلانیک. بعد دوباره این دونه های رکن هست، رج رفت و برگشت دیگه نداریم، یعنی کور کردن دیگه نداریم. هر جا کشباف دیدید کشباف ببافید. بعد این قسمت ها، این 6 تا دونه بافت رکن هستش، این 8 تا دونه هم بافت رکن هست. این 2 تا دونه های آخر این سمت و این سمت رو نبافته روی میل میذاریم و رج ابتدای کار اینا رو میبافیم. این بافت رو یک مقداری میبافیم. بعد من که بافتم میام اندازه میزنم براتون که چند سانتی متر بافتم و بعد باید یقه رو شروع بکنیم. خب دوستان عزیز، الان ببینید از قسمتی که 2 تا 1 کرده بودیم، این قسمت که من گفتم یه علامت بزنم، خب از این قسمت من ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 تا بافت رکن دارم که تقریبا 10 سانتی متر میشه. خب الان باید این قسمت بافت یقمون رو شروع بکنیم. خب این دونه های این قسمت رو که 6 تا دونه هست به همین شکل میبافیم از زیر. 1 2 3 4 5 6 و بعد بافت کشبافمون رو میبافیم. یه دونه زیر یه دونه رو میبافیم تا برسیم به بافت سلانیکمون. خب این آخرین باری هستش که بافت سلانیکمون رو میبافیم. دونه در رفته، من درستش کنم. خب این آخرین باری هستش که بافت سلانیکمون رو میبافیم، یعنی از زیر میزنیم. خب بعد اینجا 8 تا دونه مونده، 2 4 6 8. این 8 تا دونه حاشیه رو نمیبافیم و بعد برمیگردیم. خب برمیگردیم، این دونه رو روی میل میندازیم نبافته. خب و بعد بافتمون رو ادامه میدیم، یعنی بافت کشبافمون رو. خب بافت کشبافمون رو میبافیم اینجا، با این 6 تا دونه رو هم به شکل بافت رکن میبافیم. بعد دوباره بر میگردیم و بعد دوباره من بهتون میگم که چه کار کنیم. خب الان این قسمت رو هم بافتم، رسیدم به این دونه ها. ببینید این 8 تا دونه ای بودش که اون قسمت من گذاشته بودم روی میل و برگشته بودم. خب الان ببینید دوباره 3 تا دونه دوباره میذاریم روی میل، 1 2 3.
خب و بعد دوباره بر میگردیم. دونه اول رو نبافته روی میل میندازم، رج رو ادامه میدم، کشبافم رو میبافم، کشباف رو میبافم، بافت رکنم رو میبافم، دوباره بر میگردم به این قسمت که دوباره رسیدم. خب الان دوباره این قسمت رسیدم، این رو بافتم، بافت رکنم رو بافتم، بافت کشبافم رو بافتم. اینجا این 8 دونه ای بودش که بار اول روی میل گذاشته بودیم، برگشته بودیم، درسته؟ و بعد از اون دوباره 3 دونه گفتم روی میل میندازیم و بعد برمیگردیم. الان دوباره این رو بافتم، دوباره 3 دیگه دونه روی میل میندازم نبافته و بعد این رو برمیگردونم، دونه اول رو نبافته روی میل میندازم و بافتم رو ادامه میدم. دوباره بافت کش بافم رو میبافم، این رج رو کامل میبافم، دو چهار شیش، این دونه رو اشتباه بافتم، بعد از زیر میبافتم. خب دونه ها اگه اشتباه بشه به این روشی که الان انجام دادم شما میتونید درستش بکنید. خب الان این 6 دونه بافته میشه، 2 دونه نبافته روی میل. این رج رو هم همینطور میبافم، زیر زیر، 2 3 4 5 6 و بعد بافت کش بافم رو میبافم، بافت کش باف رو میبافم، خب ببینید دوستان، اینجا این 8 دونه و بعد 3 انداختیم، بعد 3 الان این قسمت 2 نبافته روی میل میندازم و بعد برمیگردم. خب برمیگردم، رجم رو این دونه رو نبافته روی میل میندازم و بافت کش بافم رو ادامه میدم. به این صورت و بعد 6 دونه قسمت حلقه رو هم میبافم، بافت رکن، دوباره برمیگردم، اینا رو از زیر میبافم، 2 3 4 5 6، بعد دوباره بافت کش بافم رو میبافم تا برسم به 2 دونه آخری که این قسمت هستش. بافت کش بافم میبافم. خب پس یک بار 8 انداختم، بعد 3 بار 3 دونه، بعد 3 دونه، 2 دونه، دوباره 2 دونه میندازم و برمیگردم، دوباره این رج رو میبافم، دوباره برمیگردم. خب الان من این رج رو هم بافتم، رسیدم به این قسمت آخر، این دونه رو میبافم، این سری یه دونه روی میل رها میکنم، میذارم تو این قسمت بمونه. پس 2 بار 3 تایی، 2 بار 2 تایی و این بار یه دونه ای و بعد برمیگردم، دونه اول رو نبافته روی میل میندازم و بعد بافت کش بافم رو میبافم، بافت کش بافم رو میبافم،
و بعد رسیدم به این 6 تا دونه بافت حلقم و بعد برمیگردم این 6 تا دونه رو میبافم رکن، 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7 دونه کش بافم رو میبافم. تا به یه دونه آخر برسم. دوباره یک دونه دیگه روی میل میندازم و بعد برمیگردم. الان دونه ها رو من میشمارم. این 8 تا، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20 تا به این شکل درست شد. خب حالا این رو برمیگردم و دیگه این کار رو انجام نمیدیم. تقریبا کار ما به پایان رسیده و این دونه هایی که این سمت میمونه برای سرشونه هستش و دیگه کورش میکنیم. دوباره 2، 4، 6 دوباره این دونه رو من برعکس بافتم، درستش میکنم، بعد بشمارید دونه ها رو اشتباه نکنید. خب بعد این رو از زیر میبافم، این 6 تا دونه هم که از زیر هستش. خب دیگه این دونه ها رو هم میبافم. الان اینجا باید دونه هامون رو کور بکنیم. این دونه هایی که این قسمت هستش رو کور میکنم. شما میتونید به این صورت هم کور بکنید. مثلا دونه هایی که از رو هستش رو از رو کور کنید، دونه هایی که از زیر هست کشباف دیگه بافتمون. میتونید اگه قشنگ‌تر در میاد اینطوری. به این شکل این دونه رو اینطوری کور میکنیم و به این شکل. باید 20 تا روی این میل باقی مونده باشه. الان 20 تا دونه نگاه بکنم. اینجا 8 تا بود. 8، 9، 10، 11، 14، 16، 17، 18، 19، 20، 21 دونه مونده که 21 دونه باید باشه. خب الان این به این شکل در اومد که بعدا اینو برای یقه دونه ها رو استفاده میکنم و بهتون میگم که باید چه کار بکنید. خب الان این قسمت به پایان رسید. خب دوستان الان تکه دوم رو میخوام ببافم برای قسمت جلو که اون رو هم دقیقاً 68 تا دونه سر میندازیم و مثل همون تکه اول بافته میشه، با این تفاوت که توی تکه اول من با 8 تا دونه شروع کرده بودم از زیر بافتم، چون اون 8 تا دونه برای حاشیه بود و الان حاشیه لباس این 8 تا دونه باید این سمت قرار بگیره، به خاطر اینکه این 8 تا دونه با این 8 تا دونه تکه اول اینا روی همدیگه قرار میگیرن و دکمه و جا دکمه رو روی اینا میزنیم. به خاطر همین رج اول که تقسیم بندیمون 11 تایی بود، الان من دیگه با 8 تا دونه شروع نمی کنم. 8 تا دونه رو گذاشتم این سمت بزنم. با همون 11 تا دونه که از زیر بافتیم شروع می کنیم. رج اول رو با تقسیم بندی 11 تایی بود. 1، 2، 3، 4، 5،
6 7 8 9 10 و 11. حالا یک دونه از رو بود. دوباره 11 تا از زیر، یه دونه از رو تا انتها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. یک دونه از رو. من دو رج رو میبافم اینجا براتون. 1 2 این نخم رو باید درست کنم. دونه رو 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و یک دونه از رو. به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. یک دونه از رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. یک دونه از رو. حالا رسیدیم به این 8 دونه. به این 8 دونه رسیدیم که این 2 تا دونه رو باید نبافته برای حاشیه اول در نظر بگیریم. ببینید 1 2 3 4 5 6 تا دونه رو بافتم. این 2 تا دونه رو نبافته وارد این میل میکنم به این صورت. و رجی که میخوام شروع بکنم به بافت، این 2 تا دونه رو از زیر به این شکل میبافم. 1 2 و به ما یه حاشیه صاف میده به این صورت. و بعد خب 2 تا 3 4 5 6 7 8. این 8 دونه برای حاشیه. خب الان ببینید این دونه ای بودش که اون سمت از رو بافته بودم دیگه. الان باید به شکل سلانیک ببافم و از این به بعد تقسیم بندیمون دیگه 5 تایی هستش. خب این رو بافتم. الان 5 تا از زیر. 2 3 4 5. یک دونه از رو. 1 2 3 4 5. یک دونه سلانیک. دیگه سلانیک مشخص هستش اینجا. دوباره 1 2 3 4 5. یک دونه از رو و به همین ترتیب 5 تا یه دونه از رو، 5 تا یک دونه سلانیک. خب الان این از رو بافتم. 1 2 3 4 5. دوباره رسیدم به این گندمی. باید سلانیک ببافم. هر جا به گندمی رسیدید باید سلانیک بزنید. 2 3 4 5. یک دونه از رو. از این به بعد تقسیم بندیمون به همین شکله و 5 تایی هستش. 1 2 3 4 5. یک دونه سلانیک مشخصه. 1 2 3 4 5. یک دونه از رو. 1 2 3 4 5. یک دونه بافت سلانیک از زیر زده میشه. 1 2 3 4 5. یک دونه از رو و 1 2 3 4 5. بعد دیگه از اینجا به بعد
دیگه بافت مثل همون بافت قسمت اول هستش. ببینید دیگه مشخص شده 5 داره که از زیر میبافید، اینجا یه دونه بافت سلانیکه. دوباره 5 داره که میبافید، اینجا یه دونه بافت رو هست. 5 تا میبافید یه بافت سلانیک، 5 تا میبافید یک دونه از رو، 5 تا میبافید. بافتای سلانیک اینجا مشخص هستش. سلانیک هایی که این سمت هستش، این سمت از رو هست و دونه هایی که از رو هستش قسمت پشت از بافت سلانیک هستش. ببینید این رو، این دونه ای که الان اینجا از رو هست پشت به شکل بافت سلانیکه، این سلانیک از پشت به شکل بافت رو هستش. دیگه یکم که ببافید دیگه مثل همون قسمت اول مشخص میشه و بافت رو ادامه میدید. هر جا که به بافتای سلانیک برسید، گندمی برسید، باید سلانیک بزنید، هم از این سمت هم از این سمت. و این قسمت تکه جلو رو یک مقداری همینطور ببافید، جا دکمه هم دیگه اینجا لازم نداره. و بعد من میبافم، سانت میزنم، بهتون میگم که چقدر بافتم. خب تکه دوم قسمت جلوی لباس رو هم دقیقاً 50 تا بافت رکن رو بافتم، شد 22 سانتی متر. خب بچه‌ها نگاه کنید دوستان عزیز، یعنی نگاه بکنید که این قسمت قرینه اون یکی قسمت هستش. خب من اون رو از این سمت شروع کرده بودم برای بافت، خب بعد دوتا یکی کردیم، حالا این رو باید از این سمت شروع بکنیم. خب اولین دونه رو من در میارم، اولین دونه رو در میارم و از اینجا این رو صافش کنم، اولین دونه رو در میارم و از اینجا شروع میکنم به دوتا یکی کردن. این دونه جهتش اشتباهه، اینو اول درست کنم، این باید از رو بافته میشد. خب الان شروع میکنیم به دوتا یکی کردن. دونه اول رو در میارم، دوتا دونه بعدی به این صورت دوتا یکی تا انتها به این صورت. دیگه اینجا نمیخواد جا به جا بکنیم، چون که اینجا این دونه که به شکل بافت به شکل گندمی هستش ابتدای کار هست، دیگه نیازی نیست مثل اون تیکه جا به جا بکنیم، خودش همینطور صاف بالا میره. خب این دوتا دونه ها رو با هم یکی میکنیم تا برسیم به این قسمت، که من بگم بهتون. خب الان من این دوتا دونه رو هم کور کردم، رسیدم به این 8 دونه بافت رکنم و یک دونه هم که کنارش هست. این دونه ای که کنار این 8 هست باید از این سمت از رو بافته بشه همیشه و اون سمت به صورت بافت سلانیک بافته بشه. خب الان من این 8 دونه رو هم از زیر می بافم، 2 تا 3 4 5 6 و این دوتا دونه برای حاشیه نبافته وارد میل میشه. خب رج بعد این 8 دونه رو من میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 8. خب این باید بافتمون چی باشه؟ سلانیک باشه. اینجا این سلانیک رو میبافم و بعد الان باید کش بافت داشته باشیم. ببینید دوستان این سمت رو نگاه میکنم، اینجا این میخوام اینجا پشت، اینجا روی کار هستش دیگه، روی قسمت جلوی لباس، روی لباس هستش. اینجا اینا رو میخوام به شکل بافت گندمی بالا بره. خب پس اینجا اگه اینجا این از زیر هست، این اگه از زیر هست، این قسمت میشه رو دیگه، درسته؟ خب اینجا میشه رو، بعد میشه زیر ببافم رو. خب پس این قسمت رو از رو میبافم، رو زیر رو. درست در اومد، نگاه کنید این بافت سلانیک من الان درست در اومده، رو
زیر رو. این کشباف رو به همین شکل یه دونه زیر یه دونه رو من میبافم. این کشباف رو تا انتها میبافم. خب الان بافت کشبافم رو بافتم. این قسمتی هستش که برای حلقه آستین هست. باید دونه 6 تا سر بندازیم. به این صورت 1 2 3 4 5 و 6. خب این 6 تا دونه برای قسمت حلقه آستین هستش. به صورت بافت رکن میبافم. 2 تا 3 تا 4. این 5 تا دونه رو من میبافم. دونه 6 و دونه 7 اینجا باید از رو دوستان این رو کور بکنید. حواستون باشه. ببینید از رو کور میکنیم. چرا؟ چون که اینجا قسمت روی لباس هست و من میخوام این قسمتی که به صورت بافت رکن هستش قسمت روی کارمون بیفته. خب الان دونه 6 و 7 رو کور کردیم و برمیگردیم. یعنی دقیقا همون کاری که تو اون تکه انجام دادیم. دونه اول رو روی میل میندازیم. فقط تفاوتش تو این چیزایی بودش که الان بهتون گفتم. مثلا اینجا از رو کور میشه. بعد اینا رو از زیر میبافیم. اینجا از زیر 2 تا دونه آخر نبافته وارد میل میشه. البته شما میتونید اگه دوست مثلا نداشته باشید این حاشیه رو همینطور به صورت ساده ببافید. بعد این 2 تا دونه بافته میشه. 1 2 3 4. این 5 تا دونه رو دوباره من میبافم. 1 بار کور کردم. دوباره دونه 6 و 7 از رو کور میشه چون نمیخوام به صورت گندمی داشته باشم روی کار. و بعد دوباره برمیگردم. این 2 بار کور کردیم. دوباره اینا رو میبافم از زیر. 2 تا دونه آخر نبافته وارد میل میشه. رج بعد میبافم اینا رو. 1 2 2 3 4. این 5 تا دونه رو میبافم. دوباره دونه 6 و 7 با هم کور میشه. الان 3 مرتبه اینجا کور کردن داشتیم. خب و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. زیر رو زیر. بافت کشباف هستش. زیر رو. بافت کشبافم رو میبافم تا اینجا. این دونه از رو بافته میشه و بعد بافت رکن داریم. دوباره رج برگشت. بافتای رکن رو میبافم. این دونه میشه سلانیک. دوباره بافت کشباف و بعد این قسمت رو هم میبافم. بافت رکن هستش و بعد دوباره رج بعد کم کردن داریم. خب الان رسیدیم به ابتدای رج و دوباره کور کردن داریم. این بار پس 3 مرتبه رج رفت و برگشتیم و کور کردیم و الان یعنی دقیقا دیگه از اینجا مثل همون تیکه‌ای هستش که من توضیح دادم براتون. خب این 2 تا دونه رو از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و دونه 6 و 7 دوباره از رو اینجا کور میشه. فقط تفاوتش اینه که اینجا از رو کور میشه. خب الان 4مین باره که کور کردیم و بعد دوباره نگاه میکنیم. بافتمون کشبافه. این از روه. این از زیره. رو زیر و بعد دوباره بافتمون رو تا انتها ادامه میدیم. دوباره رج برگشت رو هم میبافیم. دوباره به ابتدای کار که رسیدیم دوباره کم کردن داریم.
خب دوستان اون رج ها رو من بافتم، دوباره رسیدم به ابتدای رج که این 5مین باری هستش که الان میخوایم کور بکنیم و آخرین مرتبه هم هستش. 5 تا دوباره میبافم، 2 تا، 3، 4، 5 و دونه 6م و 7م رو از رو کور میکنم. به این صورت در اومد. دیگه کار ما به انتها رسیده، یعنی دیگه کور کردن نداریم و دقیقا اینجا رو تکرار میکنیم. همون تیکه اول رو که بافتیم، بعد رسیدیم به حلقه، به یقه رسیدیم و توضیح دادم که یقه رو باید چه کار بکنیم. از این به بعد همون کارا رو انجام میدید و بعد بافت رو تموم میکنید. چیز خاصی نداره، فقط خواستم این قسمت ها رو چون قرینه بود بهتون بگم که چجوری باید این کور کردن ها رو انجام بدیم. پس این تیکه رو هم میبافیم، تمامش میکنیم. خب برای قسمت پشت لباس 131 من سر انداختم که این قسمت دیگه حاشیه نداره مثل قسمت جلو که مثلا 8 دونه رو بخوایم از زیر ببافیم. ابتدا به این صورت میبافیم که 5 دونه رو میایم از زیر میبافیم. یکم من بیارم جلوتر. خب 5 دونه از زیر بافته میشه. 1، 2، 3، 4، 5 تا. 5 دونه از زیر بافته شد، 1 دونه از رو و این رج تقسیم بندی 11 تایی از اینجا شروع میشه. ببینید 11 تا دونه از زیر میبافید. 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11 و 1 دونه از رو. به همین ترتیب این رج رو 11 تا دونه از زیر میبافیم، 1 دونه از رو، 11 تا از زیر، 1 دونه از رو تا انتها و بعد برمیگردم. خب دوستان من این رج رو به این شکل بافتم، 11 تا از زیر، 1 دونه از رو و به انتها رسیدم. 11 تا از زیر بافتم، 1 دونه از رو و الان 5 تا دونه میمونه که اون 5 تا دونه رو از زیر میبافم. 2، 3، 4 و 5. حالا رج بعد رجی هستش که باید تقسیم بندی 5 تاییمون رو انجام بدیم و بعد دیگه بقیه رج ها هم به همون شکل بافته میشه. ببینید اولین دونه رو خب در میارم. 1، 2، 3، 4. این 5 تا دونه از زیر. این دونه ای بودش که از اون سمت از رو بافته بودیم و الان باید سلانیک بزنیم. خب پس 5 تا دونه از زیر بافتم، یه سلانیک. حالا 5 تا میبافم، یه دونه از رو، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 1 دونه از رو و این تقسیم بندی تا انتها ادامه پیدا میکنه. ببینید 1، 2، 3، 4، 5. بافته سلانیک این قسمت مشخص هستش. از زیر میزنم. 1، 2، 3، 4، 5. 1 دونه از رو، 5 تا از زیر، یه دونه سلانیک. 2، 3، 4، 5. بافت سلانیک مشخصه. این رو تا انتها به همین شکل میبافم. 5 تا از زیر، یه سلانیک، 5 تا از زیر، 1 دونه از رو. خب دوستان ببینید دیگه این قسمت دیگه بافتمون مشخص شده. 5 تا میبافیم، 1 دونه از رو، 5 تا میبافیم، 1 دونه بافت سلانیک. سلانیکا مشخص هستش. 5 تا میبافیم، 1 دونه از رو، 5 تا میبافیم، 1 بافت سلانیک و این رج ها همینطور ادامه داره و این قسمت هم که حاشیه و جا دکمه هیچی نداره و یه چند تا بعد بافت رکن ببافیم که در انتها من این رو میبافم، سانت میزنم و بهتون میگم که چه مقدار لازم هستش برای بافتش. خب دوستان عزیزم قسمت پشت رو هم 50 تا بافت رکنم رو بافتم، همون 22 سانتی متر و الان باید دقیقا مثل 2 تا تیکه جلو اون کارا رو انجام بدیم و ابتدا باید 2 تا یکی بکنیم. خب
دونه اول رو در میارم. ببینید دوستان، دونه اول رو در میارم و شروع میکنم به 2 تا 1 کردن. همینطوری تا انتهای کار 2 تا 1 میکنم. اینا رو 2 تا 1 میکنم، برمیگردم. خب من این قسمت رو 2 تا 1 کردم تا انتها. اینجا نخ من تموم شده بود، نخ اضافه کردم. همیشه سعی کنید وقتی که نختون تموم میشه نخ رو این وسط ها گره نزنید. خب بیارید انتهای کارتون که لای دوخت بتونید اون رو مخفی بکنید. خب الان این قسمت که 2 تا 1 ها تموم شد، باید اینجا برای حلقه یه آستین دونه اضافه بکنید که دقیقا مثل همون قسمت جلو. ببینید روی شستتون 2 بار نخ رو بپیچید و به این صورت 6 تا دونه اضافه کنید. 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و 6 تا. 6 تا دونه به این صورت اضافه بکنید. خب این 6 تا دونه 5 تاش رو ابتدا به صورت بافت رکن میبافیم. 1 2 3 4 5 و دونه ششم و دونه هفتم رو خب از زیر کور میکنیم و بعد برمیگردیم. یعنی دقیقا همون کاری که برای تکیه های قسمت جلو انجام دادیم. برمیگردیم و دونه اول رو نبافته روی میل میندازیم و بقیه دونه ها رو میبافیم. 2 تا 3 4 و این 2 تا دونه آخر رو هم نبافته وارد میل میکنیم به این صورت. حالا این 2 تا دونه‌ای که اون سم نبافته بودیم اینجا میبافیم. 1 2 3 4 5 تا دونه از زیر میبافیم. دوباره دونه ششم و هفتم رو از زیر به این صورت کور میکنیم. الان دومین بار بودش که کور کردیم و بعد دوباره نخ رو میندازیم اون سمت. اینا رو به این شکل از زیر میبافیم. 2 3 4 و 2 تا دونه آخر رو نبافته برای اینکه حاشیه داشته باشیم. و بعد برمیگردیم 5 تا دونه دوباره میبافیم. 1 2 3 4 5 و دونه ششم و هفتم رو از زیر کور میکنیم. خب پس 3 دفعه بافت رفت و برگشتی انجام دادیم و 3 بار کور کردیم. خب بعد حالا باید این قسمت کش بافت درست بکنیم. دقیقا مثل همون تکیه های جلو طوری کش بافت رو باید درست بکنیم که ببینید الان این قسمت روی لباس باید بیفته. این قسمتی که اولین بافت سلانیک هست اینجا باید قسمت روی لباس بیفته. خب من الان از اینجا میشمارم ببینم که چجوری درست کش بافم در میاد. ببینید من میخوام این کش باف هایی که به شکل سلانیک هستش گندمی همینطور بالا بره اینا. خب اگر اینجا زیره پس اینجا میشه رو، این سمت میشه رو زیر رو زیر رو زیر رو. خب پس اینجا باید رو بافته بشه.
خب البته از همین کشم سلانیک اول هم میتونستیم تشخیص بدیم، چون که اینجا بافت سلانیک هستش از زیر این سمت، پس اینجا باید از رو بافته بشه. خب پس بافت کشم بافمون رو، زیر، رو، زیر، رو، زیر، رو، زیر، همینطور تا انتها یک دونه از زیر و یک دونه از رو میبافیم. الان ببینید این دونه های سلانیک به شکل، البته دیگه سلانیک لازم نیست ببافید، دونه ها به شکل گندمی اینجا بالا میره. خب این رو همینطور یک دونه از زیر یک دونه از رو میبافیم تا انتها. خب من کش بافم رو بافتم، یک دونه از زیر یک دونه از رو و رسیدم به این سمت. این سمت هم باید برای حلقه آستین دوباره 6 تا دونه اضافه بکنیم. مثل همون قبل من 6 تا دونه اضافه میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. خب 6 تا دونه اضافه کردم و حالا میام 5 تاش رو از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 تاشو از زیر میبافم و دونه ششم و هفتم رو تو این قسمت از رو باید کم بکنیم. خب میدونید چون که اینجا قسمت روی لباس هست دیگه، درسته؟ اینجا قسمت روی لباس هست و من نمیخوام که وقتی که کم میکنم بافت گندمی داشته باشم، میخوام بافت گندمی اون سمت باشه. به خاطر همین اینا رو من باید از رو کم بکنم. من اینجا یک علامت میزنم که حواسم باشه که این سمت دونه ها باید از رو کم بشه، چون که یک مرتبه دیگه هم باید اینا رو انجام بدیم. خب حالا خب دونه ششم و هفتم رو که از رو کم کردم برمیگردم، این دونه رو روی میل میندازم و بافت رکنم رو ادامه میدم. 1 اینا رو میبافم. 2 تا دونه آخر رو برای اینکه حاشیه صاف داشته باشم اینطوری روی میل میندازم و بعد برمیگردم. 5 تا دونه دوباره از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و دونه ششم و هفتم رو از رو کور میکنم. الان این دومین باری هستش که کور کردن انجام دادم و بعد دوباره برمیگردم، این دونه رو روی میل میندازم و بعد اینا رو از زیر میبافم. 2 تا دونه آخر رو هم نبافته روی میل میندازم و بعد دوباره برمیگردم. 5 تا دونه میبافم. 1 2 3 4 5 تا دونه رو میبافم. دونه ششم و هفتم از رو کم میشه، 2 تا 1 میشه. خب الان این 3 بار بافت رفت و برگشتی رو انجام دادم و حالا دیگه بافت کش بافم رو تا انتها میبافم. این دونه از زیر میبافم، این رو، این زیر، رو، زیر. دیگه الان بافت کش بافم مشخص هستش. خب رو، زیر، ببینید این دونه ها همینطور به شکل زیر بالا میره، دقت کنید ببینید. خب یعنی بافتمون رو خراب نمیکنه دیگه به اون صورتی که کش باف رو بافتیم. خب الان این بافت کش باف رو تا انتها من میبافم. خب من بافت کش بافم رو تا انتها بافتم، بعد رسیدم به این 2 تا دونه آخر که این 2 تا دونه رو نبافته روی میل
گذاشتم و الان میام اینجا این کار رو انجام میدم. ببینید 5 تا دونه از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 تا از زیر میبافم و دونه ششم و هفتم رو ببینید این قسمتی نیست که علامت گذاشتم. دونه ششم و هفتم رو میام از زیر کور میکنم. این دوباره 1 مرتبه. خب 3 تا این قسمت کور کرده بودم، الان باید 3 مرتبه هم به همین صورت اینجا کور بکنیم. خب این الان 1 مرتبه. بعد من بر میگردم. خب این دونه رو نبافته روی میل میندازم، اینا رو میبافم. دو تا دونه آخر نبافته وارد میل میکنم. خب برمیگردم دوباره 5 تا دونه میبافم. 1 2 3 4 5 و دونه ششم و هفتم دوباره از زیر یکی میشه. این دومین بار دوباره برای این قسمت. بعد دوباره برمیگردم، این دونه نبافته روی میل میندازم، بقیه دونه ها رو از زیر میبافم. 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه. برمیگردم دوباره 5 تا از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا دوباره دونه ششم و هفتم رو با هم دیگه یکی میکنم و الان پس 3 مرتبه هم اینجا دونه ها رو به شکل رفت و برگشت کور کردم. پس 3 مرتبه پایین بود، 3 مرتبه این قسمت بودش. خب این الان پشت کار هستش. خب بعد نگاه میکنم بافت کش بافم رو میبافم اینجا زیر رو زیر رو. خب بافت کش بافم دیگه خیلی مشخص شده زیر رو بودنش. بافت کش بافم رو میبافم تا برسم به این قسمت. خب این رج رو هم تموم کردم و حالا باید 3 مرتبه هم دقیقا مثل همین کاری که این سمت انجام دادیم برای این حلقه هم انجام بدیم. 3 مرتبه دوباره باید اینجا دونه به شکل رفت و برگشت انجام بدیم و کور بکنیم. 5 تا دونه من میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. این علامتی که زدم گفتم نشون میده که ما باید دونه ها رو اینجا از رو کم بکنیم. خب 5 تا رو بافتم، 2 تا دونه از رو به این صورت کم میکنم و بعد برمیگردم. این اولین بار که تو این قسمت کور کردم. خب اینا رو میبافم، 2 تا دونه نبافته وارد میل میکنم. دوباره 5 تا دونه از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 دوباره از سمت رو دونه ششم و هفتم رو کور میکنم. این دومین بار. بعد دوباره برمیگردم، اینو نبافته وارد میل میکنم، اینا رو از زیر میبافم. 2 تا دونه آخر نبافته وارد میل میکنم و بعد خب دوباره کور کردم. این از سومین بار هستش. 5 تا دونه از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا دونه ششم و هفتم از رو کور میشه. خب این قسمت هم تموم شد و بعد دوباره بافت کش بافم رو ادامه باید بدم. خب بافت کش باف رو ادامه میدم. رو زیر رو زیر رو زیر. بافت کش باف رو تا انتها ادامه میدم. خب الان من این رج رو بافتم، تمامش کردم. الان پس 6 مرتبه مطالعه از این سمت و 6 مرتبه هم از این سمت دونه کور کردیم و حالا میرسیم به این قسمت. میایم 5 تا دونه از زیر میبافیم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا دونه از زیر میبافیم و 2 تا رو از زیر
دونه ششم و هفتم رو به این صورت کم میکنیم. بعد دیگه رفت و برگشت انجام نمیدیم و همینقدر کافی هستش و باید اون سمت رو هم مثل همین حالا این کار رو بکنیم. الان من کشباف رو میبافم دوباره تا انتها کشباف رو میبافم. خب این رج رو تموم کردم. دوباره باید بیام این قسمت مثل همون قسمت دونه کم بکنم. 5 تا دونه میبافم از زیر، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. به این علامت نگاه میکنم. اینجا رو باید دونه ششم و هفتم رو از رو کم بکنم. خب بعد دیگه الان دیگه کم کردن نداریم، تموم شد کارمون. فقط باید این قسمت 6 تا دونه این قسمت و 6 تا دونه این قسمت رو از زیر ببافیم. بافت رکن هست و این قسمت وسط هم کشباف هستش. این رو همینطور ادامه میدیم تا به اندازه‌ای که قسمت تیکه های جلو رو بافته بودیم برسیم و بعد یقه رو بافت یقه برای قسمت پشت رو جدا بکنیم. خب قسمت پشت رو من انقدر بافتم، نگاه کنید میتونید از این قسمت اندازه گیری بکنید، اینا رو بشمارید و به تعدادی که اینجا هست بافت رکن اینجا رو هم به همون تعداد بافت رکن رو ببافید، یا اینکه میتونید سانت بزنید. ببینید الان از این قسمت، خب من اگه اندازه بگیرم تا این قسمتی که دونه ها رو اینجا کم کردیم 2 تا 1 کردیم 15 سانتی متر هستش. خب اینم اندازه میگیرم از این قسمت باید 15 سانتی متر باشه. نگاه کنید از اینجا تا اینجایی که دونه ها رو کم کردیم 15 سانتی متر که بافتم. دیگه کار خاصی نمیخواد انجام بدید. من براتون توضیح داده بودم که این قسمت این دونه های سرشونه رو کور بکنید، ولی بعدش من دونه های سرشونه رو که کور کردم شکافتمش، یعنی ترجیح دادم که با قلاب این رو کور بکنم و با سوزن ندوزم. اینطوری تمیزتر در میاد. شما هم میتونید از این روش استفاده بکنید. وقتی که قسمت پشت رو بافتید کار خاصی نمیخواد انجام بدید برای یقه. این دونه ها رو بذارید اینجا باشه. من اول میام سرشونه ها رو به هم دیگه وصل میکنم با استفاده از قلاب. 20 تا دونه سرشونه هستش، 20 تا دونه هم باید اینجا برای سرشونه کنار بذاریم. ببینید الان اینجا قسمت پشت، اینجا قسمت جلوی لباسه. خب اینو برمیگردونید قسمت پشت، اینجا هم که قسمت پشت لباس میشه. خب بعد اینا رو روی هم دیگه اینا رو روی همدیگه به این صورت اینطوری قرار میدیم. نگاه کنید اینجا قسمت پشته، اینم قسمت پشت لباسه. خب اینا رو به این صورت اینطوری قرار میدیم. این 2 تا میل رو اینطوری اینا رو روی همدیگه میذاریم. خب بعد این میل رو میکشم عقب. بعد شروع میکنیم به کور کردن با استفاده از قلاب. این 20 تا دونه این میل و 20 تا دونه این میل رو با استفاده از یه قلاب با هم دیگه به این صورتی که الان میگم کور میکنیم. یکم شلوغ شده. خب ببینید میایم یک دونه از این سمتی که سمت خودمون هست با قلاب یک دونه به این صورت قلاب رو داخل این دونه میکنیم با یک دونه از این قسمت. این دوتا رو با هم دیگه ببینید این دوتا رو با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد این دوتا رو در میاریم و اینجا رو یک کمی سفتش میکنیم. خب بعد حالا دوباره یک دونه الان روی قلاب داریم، دوباره یک دونه از این قسمت بالا، یک دونه از قسمت بالایی و یک دونه هم از قسمت پایینی رو میگیریم. دوباره این دوتا رو با هم یکی میکنیم، دونه ها رو در میاریم و این دونه دومی رو از دونه اولیمون به این صورت خارج میکنیم. خب دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. یک دونه از میل سمت خودمون و یک دونه هم از این قسمت پایین رو با هم میگیریم، یکی میکنیم، دونه ها رو خارج میکنیم
و بعد که خارج کردیم این دونه رو از این دونه، از زیر این دونه به این صورت در میاریم. تا این 20 دونه تموم بشه این کار رو انجام میدیم. یک دونه از اینجا، یک دونه، این رو به این شکل هم میتونید بگیرید. اینو در میاریم و این یه دونه رو از این. یک دونه از این قسمت، یک دونه از این قسمت، دوتا رو آزاد میکنیم. ببینید به این صورت. یک دونه از این قسمت، جهتاشو میتونید مثلا خودتون درست کنید. یه دونه از این قسمت. این رو تا انتها به همین شکل کور میکنیم. خب الان من این رو به همون صورتی که توضیح دادم کور کردم. ببینید اینطوری دوختمون تمیزتر میشه. خب بعد این دونه آخر که مونده این رو میندازم روی میل. قاطی این دونه های برای یقه میکنم. خب به همین صورت. بعد این سمت رو هم دقیقاً خب این سمت رو 20 دونه این سمت رو با 20 دونه این سرشونه، خب 20 دونه این سرشونه دقیقا مثل همینی که انجام دادیم انجام میدیم، روی هم قرار میدیم، اینو میدوزیم. بعد این قسمت ها دوخته میشه. ببینید این قسمت ها رو من میدوزم، این قسمت ها رو دکمه لباس رو هم میدوزم، این سمت رو هم همینطور و بعد میرسیم به یقه. خب دوستان من این قسمت رو با قلاب کور کردم، این قسمت سرشونه رو هم با قلاب کور کردم و دونه هایی که روی میل بود رو وارد یه میل سیمی کردم. دونه های یقه رو هیچ کاری انجام ندادم، فقط اینا رو همه رو داخل یه میل سیمی کردم و الان میخوایم با هم یقه رو ببافیم. یه دونه نخ ابتدای کار اضافه میکنیم دوستان، این قسمت خب اضافه میکنیم و شروع میکنیم به بافتن. اینجا باید این فضاهای خالی که اینجاها به وجود اومده توی رفت و برگشت انجام میدادیم، دونه ها رو میذاشتیم، الان باید این قسمت فضاهای خالی رو بپوشونیم. ببینید این نخی که اینجا اضافه کردیم رو بپیچید دور این، چون ابتدای کار هستش، بپیچید دور این نخ و با این همراه این جلو بیادش. خب به این صورت این رو محکمش بکنید. هر یه دونه که میبافید این نخ رو به این شکل دور این بپیچید. تا یه قسمت های بیارید جلو که اون ابتدای کار نباشه. خب دوستان الان ببینید رسیدیم به این فضاهای خالی که اینجا به وجود اومده. اینجا باید دونه اضافه کنیم. این رو من میذارم همینجا باشه و بعد با سوزن این رو وارد باف میکنم و مخفیش میکنم. ببینید اینجا باید دونه اضافه کنیم. یک دونه از همین گندمی که اینجا هست، یا حتی میتونید از این وسط هم دونه اضافه بکنید. نگاه کنید این نخ اینجا رو بگیرید، وارد میل بکنید. خب
بعد به شکلی که سوراخ نیفته به این صورت این رو ببافید. خب بعد دونه بعدی رو از زیر ببافید. ببینید الان سوراخ میفته اینجا. اینو آزادش میکنم. بیاید از این قسمت دونه بگیرید. از اینجا بگیرید به این صورت. اینطوری بهتره. پس از کنار همین گندمی دونه گرفتم و بعد اینا رو ببافید. این رو ببافید از زیر و بعد رسیدیم دوباره به این قسمت. دوباره از همین دونه یه دونه بگیرید و بعد این رو ببافید به این صورت. دونه بعدی رو ببافید. این دونه رو هم ببافید. ببینید اینطوری سوراخ نمیافته. خب بعد این دونه رو هم از زیر ببافید. دوباره به این فضای خالی رسیدیم. یک دونه از همین گندمی بگیرید و اینطوری میبافم اینا رو. به هر فضای خالی که رسیدید از خود دونه یه دونه به این صورت دونه بگیرید. دوباره رسیدم به اینجا به این صورت دونه میگیرم و میبافم. این رژ رو باید به همین شکل ادامه بدیم. الان اینجا فضای خالی خیلی بیشتر هستش. میام یه دونه از اینجا میگیرم اول ببینم اگه از اینجا بگیرم سوراخ نمیافته. یه دونه بگیرم ببینید سوراخ میافته. خب میام از این قسمت اول یه دونه میگیرم. خب به این صورت یه دونه از این قسمت میگیرم. یه دونم از این قسمت. به این صورت و بعد دونه بعدی رو هم میبافم. این دونه رو هم میبافم. دوباره رسیدم به اینجا یه دونه از اینجا بگیرم یا بهتر هستش که اینطوری ببافم. دوباره سوراخ میفته. ببینم اگر از اینجا بگیرم یه دونه این قسمت رو باید دوتا بگیرید دوستان. نگاه کنید یه دونه میام از همینجا. خب بعد این رو به این صورت میبافم. بعد یه دونه هم از همین دونه از همین قسمت خب به این صورت دونه میگیرم و بعد اینا رو میبافم. خب دیگه قسمت پشت هستش. دونه ها رو من به همون شکل میبافم همه رو از زیر. خب دوستان ببینید این رو تا انتها به این قسمت که رسیدید دقیقاً کارهایی که این قسمت انجام دادیم و تعداد دونه هایی که این قسمت اضافه کردیم به همین صورت طوری که مثلا سوراخ نیفته این قسمت رو اضافه میکنم و تا پایان میرم و بعد بهتون میگم که چطور باید دونه ها رو ببافیم. میخوام دقیقاً مثل همین حاشیه پایین یعنی پلیسه یقمون هم به صورت پلیسه در بیاد. خب دوستان الان من دونه اضافه کردم. اون فضاهایی که خالی بود رو پوشوندم و بعد الان دونه ها رو شمردم. ببینید این قسمت از اینجا که یه دونه اینجا دونه انداخته بودیم. خب وقتی که اینو کور کردیم دونه ای رو که مونده بود رو انداختیم روی میل. درسته؟ از این قسمت 30 تا دونه شده. بعد قسمت پشت هم 30 تا دونه و این قسمت هم 30 تا دونه شده.
خب ما برای این که ببینید تقسیم بندی پشت رو اگه یادتون باشه، من 5 تا دونه بافتم، 1 دونه از رو، بعد 11 تا دونه از زیر بافتم، 1 دونه از رو تا انتها و اون سمت رو هم با 5 تا دونه از زیر تموم کردم. من الان قسمت یقه رو هم میخوام دقیقا همین کار رو انجام بدم. ببین وقتی که شمردم برای تقسیم بندی، الان 4 تا دونه من کم دارم. میام دوباره 1 دونه به این قسمت اضافه میکنم، 2 تا دونه رو به قسمت پشت و 1 دونه هم به این سمت اضافه میکنم. ببینید به این صورت شروع میکنم به بافت. ببینید اول میام 5 تا دونه رو از حواستون باشه این 2 تا دونه رو همینطور ادامه بدید، یعنی از اون سمت نبافید، از سمتی که شروع بافت هستش این 2 تا رو به این صورت ببافید. خب که این حاشیه همینطور بالا بره. بعد خب این 2 تا دونه از زیر، 3 تا، 4 تا، 5 تا از زیر میبافم، 1 دونه از رو. خب دوباره الان اینجا 11 تا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا دونه از زیر بافتم، 1 دونه از رو. این 1 دونه ای رو که میخوام از رو ببافم باید یه دونه اینجا اضافه کنم. خب اینجا میام به این صورت این رو از رو 1 دونه اضافه کردم به این صورت. خب بعد دوباره 11 تا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 دونه از رو. خب الان دوباره 1 2 3 4 5 6. خب اینجا باید 2 تا دونه اضافه کنم قسمت پشت. 6 1 دونه به همین شکل اضافه میکنم. 7 8 9 10 11 1 دونه از رو. خب الان یه دونه دیگه باید قسمت پشت اضافه بشه. دوباره 1 2 3 4 یه دونه هم اینجا اضافه میکنم. 5 6 7 8 9 10 11 1 دونه از رو. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 دونه از رو. 1 2 3 4 1 دونه هم بعد اینجا الان اضافه کنم. 4 5 6 7 8 9 10 11 یه دونه هم اینجا الان اضافه میکنم. 11 1 دونه از رو. بعد دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
دوباره بعد یه دونه دیگه هم اینجا اضافه بکنم چون 5 تا دونه باید آخرش بمونه. 11 یه دونه از همینجا اضافه میکنم، یک دونه از رو و 5 تا دونه هم از زیر میبافم. 2 3. خب این 2 تا دونه رو نبافته وارد میل میکنم به این صورت. خب حالا توی این رج دیگه تقسیم بندی 11 تایی نداریم، تقسیم بندیمون همون 5 تایی 5 تایی میشه. این 2 تا دونه ای که نبافته بودم خب برای حاشیه به همین صورت از زیر بافته میشه. 1 2. خب بعد 3 تا دونه 3 4 این 5 تا دونه. درسته؟ خب 5 تا دونه که بافتم الان نگاه کنید اینجا باید دوباره بافت سلانیک داشته باشم. خب میام از قسمت زیرش یه دونه میزنم به این صورت، این بافت سلانیکم رو بافتم و بعد دوباره 5 تا 1 2 3 4 5 تا یه دونه از رو 1 2 3 4 5. اینجا این دونه ای بودش که اون سمت از رو بودش دیگه. درسته؟ الان اینجا بافت سلانیک می بافم. 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. دوباره 1 2 3 4 5 دوباره بافت سلانیک. 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. دقیقا مثل همین بافت پشت این. 1 2 3 4 5 بافت سلانیک. 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. بعد 1 2 3 4 5 بافت سلانیک. اینجا بافتا مشخصه سلانیکا، دونه هایی هستش که از اون سمت از رو بافته بودیم. 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. 1 2 3 4 5 بافت سلانیک. 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. 1 2 3 4 5 بافت. اینجا بافت سلانیکه بچه دونه اضافه کرده بودیم برای قسمت رو. اینجا زیاد اینو از همینطوری حالا فعلا اولین رج ببافید. بعد 1 2 3 4 5 یه دونه از رو. 1 2 3 4 5 یه دونه بافت سلانیک. 1 2 3 این 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه دیگه. دوستان اینجا کار خاصی نداره. الان مثلا توی این سمت اگر بخواید ببافید دیگه بافتای سلانیکتون مشخص هستش، به صورت سلانیک میبافید. تقسیم بندیمون هم که 5 تایی شده، 5 تا میبافیم. یه بافت مثلا اگه رو باشه اینجا روه، از رو میبافیم. 5 تا میبافیم سلانیک، 5 تا میبافیم از رو، 5 تا میبافیم سلانیک. دیگه بافت ها مشخص شده و 15 تا بافت مثلا به این صورت رکن به ما داد، دیگه باید کور بکنیم.
خب دوستان عزیز، کار ما به پایان رسید. من یقه رو همونطوری که بهتون گفتم 15 تا بافت رکنم رو از این سمت یعنی شمردم. 15 تا که تموم شد به روش همون ساده 2 تا یکی کردم، دکمه ها رو دوختم و بعد این بند رو یا همون کمربند رو بافتم که این رو توضیح ندادم چون ویدیو خیلی طولانی میشه. من توضیح این بند یا کمربند دخترونه رو توی ویدیو هم هستش. یه ویدیوی فکر کنم 7-8 دقیقه‌ای هستش که فقط این بند رو توضیح دادم. اگر دوست داشته باشید میتونید برید اونجا این رو یاد بگیرید و ببافید. اگر هم که نه میتونید اصلا بندینک ساده ببافید یا اصلا همینطور ساده پیراهنتون باشه. اما من دوست داشتم که یه خورده این زیباتر بشه، به خاطر همین این کمربند رو بافتم و بعد یه دکمه این قسمت پیله دوختم، یه قسمت این بافت پلیسه دوختم و یه دونش رو هم اینجا دوختم و خود این ببینید این بند خودش سوراخ داره وسطش، یعنی من از همین سوراخ ها رد کردم که اگر مثلا کمر یکم گشاد باشه برای بچه میتونید مثلا اینجا از سوراخ این سمت مثلا این قسمت استفاده بکنید و دکمه رو ببندید، یا از این قسمت میتونید استفاده بکنید برای کوچیک و بزرگ کردن اون. بعد یقه رو هم که ببینید پلیسه در اومده بافتم. این لباس برای دختر بچه‌ای که 2 سال و نیم یا حتی اگر ریزنقش باشه 3 سال هم میشه استفاده بکنیم. من قبلا این رو بافتم برای بچه خواهرم که 3 سالش بود، دقیقا همین اندازه بافتم، اندازش شد. و اگر بخواید مثلا برای بچه‌ای که 4 سالش هست ببافید همین مقدار سر بندازید، چون که این پلیسه هستا ببینید خیلی گشاده. بعد فقط میتونید قدش رو مثلا بلندتر ببافید و این قسمتی هم که برای حلقه آستین هست رو یه مقدار یه چند سانتی مثلا بلندتر ببافید. یقه هم یقه بازی هستش و نیازی نیستش که مثلا بیشتر دونه اضافه بکنید، همین مقدار کافی هستش. و بعد این فاصله دکمه ها رو اگر مثلا انقدر براتون به نظرتون زیبا نیست میتونید مثلا فاصله های کمتری بکنید. من 4 تا دکمه استفاده کردم. و بعد پشت لباس هم به این شکل در اومده دوستان. ببینید این بند رو همینطور به این شکل من گذاشتم. امیدوارم که از این بافت هم لذت برده باشید و ببافید، لذت ببرید. بافت بسیار زیبایی هست، لباس بسیار قشنگی شده. بعد اگر خوشتون اومد لایک و کامنت رو فراموش نکنید. خیلی خوشحال میشم که نظراتتون رو برام بنویسید و عضو کانال من بشید، چون که من هر هفته قرار بر این هستش که یه لباس دخترونه یا پسرونه کلا برای کودکان ببافم و یه ویدیو براش بسازم. امیدوارم که عضو کانالم بشید. بعد مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم و امیدوارم که هر جا که هستید در کنار خانواده محترمتون همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.